سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این آلو اسفناج خوشمزه و خوش رنگ و خوش عطر رو ببینیم. طرز تهیه خورش آلو اسفناج خیلی راحت و برای پختن این خورش خوشمزه مواد زیادی لازم نداریم. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. مواد لازم: اسفناج پاک شده 700 گرم، گوشت خورشتی حدود 400 یا 450 گرم که من از گوشت گوسفندی و چند تا تیکه ماهیچه استفاده میکنم. آلو بخارا 20 عدد یا 200 گرم، پیاز بزرگ 1 عدد یا 2 تا پیاز متوسط، زردچوبه 1 قاشق چایخوری، پودر فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری، نمک و زعفرون دم کرده. اگه دوست داشتید میتونید از آب لیمو یا آب قوره هم استفاده کنید. برای شروع پیاز و نگینی خورد میکنم. خب من پیازا رو خورد کردم. نیازی هم نیست که خیلی ریز خورد کنیم. حالا یه قابلمه رو میذارم رو حرارت و داخلش حدود 3 قاشق روغن میریزم و اجازه میدم روغن داغ شه. و بعد پیاز نگینی خورد شده رو اضافه میکنم و تفت میدم تا پیاز نرم و سبک شه. بهتره که پیاز رو زیاد سرخ نکنین، چون اگه سرخ شه و رنگش عوض شه توی ذوق گوشت رو خوب نمیگیره و لعابش هم از دست میده و به خورش خوب لعاب نمیده. از پیاز بیشتری هم استفاده نکنین چون باعث میشه مزه خورش کمی شیرین شه. خب بعد اینکه پیاز رو تفت دادم گوشت رو اضافه میکنم و با پیاز تفت میدم تا رنگ گوشت تغییر کنه. از حرارت کمم استفاده نمی کنم که گوشت زیاد آب نندازه و بیش از حدم هی همش نمیزنم. خب من چند دقیقه گوشت رو با پیاز تفت دادم و الان رنگش کاملا تغییر کرده و آب گوشت جمع شده. حالا فلفل سیاه و زردچوبه رو اضافه میکنم و همراه گوشت 1-2 دقیقه تفت میدم تا خامی زردچوبه گرفته شه. خب من گوشت رو با ادویه تفت دادم. حالا حدود 5 لیوان آب جوش اضافه میکنم تا روی گوشت رو بگیره. و اجازه میدم با در بسته گوشت کاملا بپزه. زمان پختش هم بستگی به گوشتتون داره. چون الان موادمون داغه، برای پخت گوشت توی این مرحله از آب سرد استفاده نکنید. خب تا گوشت بپزه اسفناج پاک شده رو که شستم و تقریبا خشک شده خورد میکنم. نیازی نیست که خیلی ریز خورد کنیم چون بعد تفت دادن اسفناج جمع میشه. اگه در حد 1 سانت برش بزنیم کافیه. من یه بارم از این سمت خورد میکنم چون نمیخوام حالت نواری و بلند داشته باشه. اگه دوست داشتید میتونید از ساقه اسفناج هم استفاده کنید. خب اینم از اسفناج. ببین اندازش در چه حدیه؟ مثل سبزی قرمه سبزی خیلی ریز خوردش نکنید. نگران حجم زیاد اسفناج هم نباشید چون بعد اینکه حرارت ببینه حجمش خیلی کمتر میشه. خب من همه اسفناجا رو خورد کردم. حالا یه ماهیتابه رو میذارم رو حرارت متوسط و بدون اینکه روغن یا آب اضافه کنم مقداری از اسفناج خورد شده رو میریزم داخل ماهیتابه.
و در ظرف رو میذارم تا اسفناج کمی بپزه و حجمش کمتر شه. خب ببینی حجم اسفناج چقدر کمتر شده؟ حالا بقیه اسفناج هم اضافه میکنم و خوب هم میذارم و زیر و رو میکنم و دوباره در ظرف رو میذارم تا کمی بپزه و حجمش کمتر شد خود اسفناج آب بندازه. میتونید حین پخت یکی دو بار هم بزنین و زیر و رو کنین تا نچسبه. خب ببینید چقدر حجمش کمتر شده و آب انداخته. حالا تفت میدم تا آبش کاملا کشیده شه و بعد بهش روغن اضافه میکنم. خب من اسفناج رو تفت دادم و آبش کاملا کشیده شد. حالا حدود 4-5 قاشق روغن اضافه میکنم و چند دقیقه هم با روغن تفت میدم تا طعم و بوی بهتری بگیره. میتونیم به جای روغن از کره هم استفاده کنیم. اسفناج رو مثل سبزی قرمه سبزی زیاد سرخ نکنین، چون اگه بیش از حد سرخ کنی خورش رو تلخ میکنه. فقط در حد چند دقیقه با روغن تفت میدم و قبل اینکه رنگش خیلی تیره شه از رو حرارت برمیدارم. ببینید در همین حد کافیه. حتی تو تصویر رنگش کمی تیره تر از اون چیزیه که من میبینم. خب دیگه میذارمش کنار و بیشتر از این نمیذارم رو حرارت بمونه. الان گوشت کاملا پخته و آماده است. بهش نمک رو اضافه میکنم. من نمک رو بعد پخت گوشت اضافه میکنم که گوشت دیر پس نشه. و اسفناج هم بهش اضافه میکنم. اگه احساس کردین که نیاز دارین آب به خورشتتون اضافه کنین، از آب جوش استفاده کنین. حالا اجازه میدم حدود نیم ساعت با در بسته و حرارت ملایم خورش بپزه و طعم موادمون به خوردم برن و اسفناج بپزه و خوش‌طعم‌تر شه و اون طعم غالب اسفناج از بین بره. خب بعد نیم ساعت آلوی شسته شده رو اضافه میکنم. و 2 قاشق زعفران اضافه میکنم که هم خوش رنگتر میکنه خورش رو و هم خوش عطر و خوش طعم. خب حالا اجازه میدم با حرارت ملایم حدود 15-20 دقیقه بپزه تا هم خورشتمون جا بیفته و آب اضافیش کشته شه و به روغن بیفته و همین که آلوها بپزن و طعم آلو و اسفناج و گوشت به خوردن برن. حواستون باشه که آلو رو مرحله آخر اضافه کنین تا وا نره و ظاهر خورشتتون رو خراب نکنه. حتی میتونین آلوی شسته شده رو با کره یا روغن کمی تفت بدین تا زیاد له نشه و تو خورش وا نره. خب بعد حدوداً 15-20 دقیقه خورشت خوشمزه ما آماده است. غلظت و آب خورشت هم به خودتون بستگی داره. اگه دوست داشتین میتونین بذاری غلیظ‌ترش و بیشتر آبش کشیده شه. فقط حواستون باشه که آلوها زیاد نپزن و وا نرن. ببینید این الان خوب پخته و نرم شده اما له نشده. برای ترش‌تر شدن خورش اگه دوست داشتین میتونین از آب لیمو یا آب قوره هم استفاده کنین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. امیدوارم شما هم این غذای خوشمزه و خوش رنگ و خوش عطر و پرخاصیت رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.